Basta, kuning. Si awal ko ba? Yang isa, wala akong tuturan eh. Bakit siguro dahil?
سلام بلند حاضری بودی نمیشه لاغت داری میگه خونه یه سرگرمی یه 36 کیلو یه 36 کیلو بگیره خوب 36 کیلو بگیر
آقای خانم بگی چیکار بود؟ خانم پولو خواهد. پولو خواهد. باز نیام کن چه چه. موشه کارگوزی نمیمانه 20 سال نیست تو بودی 20 سالی کنه میگه بعد آقا ولی حسنا خیلی سر من ماشینی یه دام سوارش بدم. آره. من باز کنم. من بیرون دل رو بیلام. I think you got this in